بعدش گریهش گرفت. من میدونم برای چی گریه میکرد. برای چی گریه میکرد؟ برای اینکه الان دلش برای ما دوتا تنگ شده. تو پانسیون زندگی میکنه. آره میدونم. خب برو ببینش. هر روز؟ آره هر روز. گفت ببخشید. وقتی گوشی رو قطع میکرد گفت به بابات بگو ببخشید. شما میگفتیم وقتی یکی عذرخواهی کنه دعوا تمومه. به شما زنگ زده بود؟ آره زده بود. بهتون نگفت ببخشید؟ چرا گفتش؟